باشوری کردستان پشتیم سوقاتین زیدین دولت ترکیه داگیرکر و جاری خلک هرمی دید که حکمت برتک در ناکه و پدک پشتوانی دیگه خلک شلادزی و آمدی داکتن قادان اول دیجیم و داگیرکری جی برتکن خو نشاندان خلکین کو داکتن قادان ریگن دنابرا دیرلوک و آمدی دیجی گرتن هم وقتی وی که جاره کدن سروک پدک مسعود بارزانی با کنسول ترکیه را جویا. ولاتین آمدیه و شلادزین سر به دهو که لدیجی داگرکری دولت ترک رابون سرخواه. به جنگی حکومت باشوری کردستان و عراقی هات شرمزار کرد. ارتشا ترکا داگرکر به هفکاری پدکی هول ده تواهی خاکا باشوری کردستان داگر بکر. او یک جی به سوقیاتا لشکریا ترکی را به زلالی درکت پیش. لگور دیمنی کو لامدی هاتیه لجین کو بندین کنترولین ارتشا ترکی هاتن آوا کرن نویسین کتنا خاکا ترکی قدخه به زمان عربی و ترکی هاتن نویساندن. او یک جی به اشکرتی راز خبر چاوان کو ترکیه دست به داگرکریه گریه. لو ما لدیجه ویکی گلی هرمی گلکی بهرسن. جبو پیشگرتنا ویدا گرکری خلکی گندین گوهرزی بلاوا برچه گانه واشکاین آمدیه و شلادزین سر به دهوکی و رابون سرخواه. ولاتیان ریا سرکه یا دنابرا دیرلوک و آمدیه ده گرتنه. ولاتیان دیچالاکی خود بانگا راوستاندن ایریشین دولتا ترک داگرکرین سر باشوی کردستان کرن و گوتن دوی اف داگرکری بداوی ببه. لگوری آگاهیان خلکی گندین دیرلوک سپینداری و مجیجی دیجی داگرکری ترک سری را کرنه. بالکشکو هم وقت داگرکری ترکی و نرازی بونا گل یا لدیجی داگرکری سروکی پدکی مسعود بارزانی لپیرمان به کنسولسی ترکیه هولری ارمان توپچو جویا. لگوری مدیا نافخویی دهدیتنا بارزانی و توپچو گشدان داوین لعراق و هرمی هاتنه گوتو بیش کرن.